برنامه بلور بنفش رو نگاه میکنید. برنامه چند قسمتی ویژه این شهر تاریخی گسلر هستش و شهری که میزبان یکی از هنرمندان ما هست، امیر اسدی، که برای ستار آکورد نوشته و کتاب چاپ کرده و اصلا به خاطر اومده این شب و خیلی چیزای دیگه هم دیدیم در این شهر چه خبرها هست. برنامه ویژه است. نه تنها قسمت‌های تاریخی شهر رو می‌بینی، یه گشت و گذاری می‌کنی، یه خورده با تاریخ مردم آلمان هم آشنا می‌شیم که در دنیا پیشرفت‌ها کردن، ببینیم که ریشه و سابقه‌شون چه بوده. و در این برنامه ما یک واریته، یک تنوعی داریم از انواع موسیقی، موسیقی این شهر و نوع خاصی از موسیقی ایرانی که داره شکل می‌گیره از سازهای اصیلمون با نگاهی جدید، نگاهی امروزی، نگاهی بین‌المللی‌تر به موسیقی و سازها و سازبندی ما. موسیقی از این نوع. آهنگی رو می‌زنم که برگرفته است، اسمش البته برگرفته است از شعر سهراب سپهری به اسم در هم دویده سایه و روشن. برنامه موسیقی رو نگاه میکنید در این شهر زیبا، موسیقی که مجموعه از دو حرکت مختلف در موسیقی اصیل ما هستش، بروز شدنش به این شکل، یکی در سازبندی که دیدید و پیش از اون روش نواختن ستار با صداهایی که امروزی تر به گوش ما و بهش عادت بیشتری پیدا کردیم به خاطر اینکه دنیا یک دست شده، موسیقی خیلی کشورها رو داریم میشنویم و اصلا سلیقه اون شاید داره عوض میشه. و حالا چرا در این شهر اومدیم اینجا در این کنج؟ برای اینکه میخوایم یه خوره غذای مزه کنیم، یک نون و نمک این شهر رو ببینیم چیه، که بعد دوباره بریم سراغ موسیقی. تنوع هیچ دلیل خاصی نداره. اینجا بهشت کالباس سوسیسه. اشکال نه پیش میاد. ما بنیوم بودیم چون گیاه خاریم. اینجا بهشت کالباس سوسیس خورهاست. انواع مختلف کالباس اینجا، حتی کالباسی هست این گیاهیه و ژله‌ایه و گیاه توشه. ببینیم مثل شور خودمونه. این شکلای جدیدیه که فکر کنم این نوع کالباس توی بریتانیا مد شده بوده. قرن 19 هم یا در حدود مثلا زمان ناصرالدین شاه ما، که با ژله خیلی سر درست میگن، ژله شیرین و ژله شور، این جز ژله شورها بوده. و اینجا هم انواع مختلفش رو میبینیم، حتی ژامبون ها رو میبینیم. و کارخونه آرزومان بود در ایران در زمان شاه تا اوایل انقلاب گویا، که کالباس تولید میکردن. کالباساشون هم گوشت خوک بود، ژامبون هم تولید میکردن و الان البته کارخونه اسمش عوض شده، به بنیاد مستضعفان تعلق گرفته به اسم گوشتیران.
کالباس سوسیس بگم فرقش اینه که در اصل یه چیزن، یکیشو سرد میخورن، یکیشو گرم میخورن، یکیشو میپزن، یکیشو نمیپزن، از قبل پخته شده. سابقه کالباس در ایران خودمون برمیگرده به 1307، زمانی که روس‌ها در بندر انزلی بودن و برای اتباع خارجی یک نفر از این روس‌ها کالباس درست کرده، حدود مثلا 15 کیلو اینجورا در روس. بعد از 2-3 سال اینو خور بزرگتر میکنم، بعد میان تهران با آرزومان آوانیسیان یک شرکت رو تهران باز میکنم و کالباس و سوسیس رو در ایران تولید میکنم و کالباس های آرزومان معروف به ما هم قدیم که گوشخوار بودیم آرزومان میخوردیم و به این سابقه اونه. ولی خارجه به همه نوع سرد و گرمش میپذین یا لای نون میذارین میگن سوسیس. علاش هم که این کلمه انگلیسی خیلی قدیمیه، از ریشه لاتین ساله میاد، سالسج. سال یعنی نمک، سالت یعنی که گوشت رو شما نمکندود میکنید که بمونه، همونجوری که ما در ایران قرمه و قیمه رو عشایر با سبزیجات کوهی توی خیک نگه میداشتن با نمک که اینا بیشتر بمونه. ما نوع سوسیسمون توی این خیک ها بوده و با خودشون این ورانور میوردن در کوه و غیره و قرمه سبزی از این نوع گوشت تو ایران به وجود میاد. داستان خیلی پیچیده است ولی پیش میاد. این سوسیس خیلی جالبه، یکیش هست اینجا، این سوسیس مرغه، بنابراین مرغ خوراک اکثر ایرانی ها هستن میتونن بخورن. این سوسیس از جگر مرغ یا اردک که پخش میکنن روی نون. این سوسیسی که اینجا میبینید مخصوص این شهره و فقط چربیه، چربی و پیاز. اینا سوسیسایی که شبیه به سالامیه که پر از چربیه و شورتره و دودیه. اینا سوسیس خونشونه، با خون قاطی کردن. اینجا این رنگش سیاست و این هم سوسیس های معروف شهر گاسلار هستش، اینجا داریم میبینیم. و این هم سوسیس هایی که ما بهش عادت داریم، سوسیس هایی که تو ایران میپزن و میخورن، این نوعه. حتی تمام این سوسیس ها از گوشت خوک هستش و خیلی خیلی کم ممکنه گوساله باشه، خیلی کم، چون خوک به هر حال حرام نیست در مسیحیت. این هم همین سوسیس هاست که پخته نشده، شما میرین خونه تو میپزین. میریم این پشت ببینیم که چطوری این سوسیس ها رو درست میکنم. با صاحب اینجا آقای هنینگ آشنا بشیم، از این پشت هم باید بریم. علی ده با اینجا چه خبره؟ هلو هلو های یو هم بهزر ایشون صاحب اینجا هستش، آقای هنینگ. نایس. خب اینجا دارین سوسیس و کالباس درست میکنم. So you're making, this is your factory, yeah? Yes. ببینید چی کار میکنم؟ این جاییه که, you know I'm a vegetarian by the way. It's a wrong place here. Yeah, گفتم گیاهخوارم خندش گرفت. خب ببینید این, ببینید چطوری سوسیس و کالباس رو درست میکنن. اینجا دیگه اصل کار هستش. این گوشت خوکه و زیرش هم چربی بود که توی کالباس سوسیس اون چربی متاسفانه که از اصولشه. که میزن اینجا مثل چرخش میکنن و ادویه میزنن و دودش میدن. پس شروع میکنیم. Yes, please. این دستگاه چرخ گوشتشون. این سه تا خوک هست توی این دو تا جعبه که دیدیم. حالا هم داره چرخ میشه. 300 تا سوسیس درست میکنن. قسمت بعدی شما علاقه دارم چون اضافه کرده گیاه ها هستش، ادویه، مزه و این داره سبوس جو هستش یا پوست جو یا توفاله جوه. اینو میرزه این تو این دستگاهی که اینا همه با هم قاطی میکنه و این هم ادویه هستش. دونه گشنیز، نمک و فلفل سفید. فلفل سفید در دونه های سیاه بزرگ فلفله که اینا رو پوستش رو میکنن، سیاهش رو، اون سفیدش میرونه، این موعت خاص کاملا متفاوت رو فلفل سیاه داره. این چاقو داره ساتوری میزنه، خیلی سریع داره تق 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 میکنه. و اینم آبجوی قهوه‌ای رنگ و کدر گزلا هستش که بوی خیلی سنگین نون تازه رو میده. اینجا بودین میتونستیم و یک کنم بوی ترشی الکل و بعد با دست قاطی میگونم. اصلا فکر شما دارم این با همین حرکتی که میکنیم یه خوبتر میکنه گوشت رو. اینجا
میچرخه. الان مهمترین قسمت سوسیس ساختنه. اینهایی که به این درازی مثل نخل از روده داخل بدن هست، روده حیوانات، در این مورد روده خوک هستش که لوله میشه که مواد سوسیس میره توش. اسکیما در قطب شمال هم از روده سگ دریایی یا شیر دریایی استفاده میکنن لباس و دستکش درست کنن که ضد آب باشه وقتی میخوان ماهیگیری کنن توی اون سرما در اون آب. ایشون خیسش کرد که لیز بخوره توی این لوله. مثل دریل هی میزنه هی میاد. این چقدر هم سریع درست شد. این ها سوسیس های گوسلار هستش، مخصوص شهر گوسلار. علتش هم که میگم مخصوص این شهره که با آبجو شهر گوسلار درست شده و ما میریم یکی از این آبجو سازی ها رو ببینیم بعد از این. حالا مرحله خیلی مهم این قسمته که میرن اینو میذارن داخل این دستگاه ها. اینا انواع سوسیس ها کالباس هایی که ایشون تو مغازه داشت. قسمت خیلی مهم ساختن سوسیس و کالباس این مرحله است. میذارن تو این دستگاه و این دود میخوره و گرما. الان 2 ساعت میذارن این خوش بشه، بعد فشارش میدن اون تو با دمای 20 درجه 5 ساعت تا 6 ساعت 20 درجه گرما و دود به اینا میخوره و اینا تقریبا پخته میشن. تنکیو، یس. فکرشون گفتن که با چرخی که اینجا میچره این کنده ها براده میشه، همزمان میسوزه، دودش میره این تو و میچرخه و ایشون با چشمش میبینه که این سوسیس ها و کالباس ها رنگشون چقدر عوض شده و اونجا میفهمه که اینا آماده و پخته شدن. That's great. Thank you. اینجا سلام. اینجا بله. حالا خود هلو. So these are the sausages we made. Yes. Yes. Yeah, this is. This is a fresh one. اینا بود که and this is a dry one. آها، این 20 روز گذاشتن که خشک بشه. که اینه که می‌بینی همونی که اونجا درست کردیم. اوکی، تانک یو. و اونم جالبه. Can you see those? Yes, and that as well. اینا هم سوسیس. What is that? Sausage making with blood. آها، اینا هم سوسی خون هستش. توی اسکالن شماره بریتانیا هم میخورن. Yes. مثل بمب. اون کلا سیدافا اونا سالامی های اینجا هستش. اینا رو میتونن سوسیس ها رو بذارن یا کالباس ها رو خوش شه برای 20 روز جا بیفته. اینا هم یکی از ایناست که خوش شده. This is one with garlic. But they weren't like this, no? They were different. Like this one only with garlic. این درست همینه که اینجا میبینی توشه. خیلی هم سبکه، خیلی سبکه، سفت سفته، مثل چوبه. Thank you very much and thank you. و این هم سوسیس های مخصوص اینجا هستش که با خشک خشک همونهایی که درست کردیم توی همون کارخونهشون توش هم اینجوریه. و اینا مزه آبجو میکنم و آبجو قسمت بعدی فیلم ماست. بعد موسیقی داریم. Thank you. Thank you.
عجب ساختمونی کج شده. اینا وقتی که چوبشون خیس بوده میساختن، بعد به تنش که خوش میشه چوب بدن ساخته اینو کج ممکنه بشن. اینو من گفت یه دونه مهندس. و این ساختمون نزدیک 450 سال قدمت داره و اینجا یه رستوران قدیمی و آبجوی معروف گزلا رو تبلیغ میکنن تو این بطری های سنتی شونه که 2 لیتریه بطری بهش دست زدن به این شکل که خیلی جالبه. بریم ببینیم که اینا چه شکلی هن، چه مزه‌ای دارن. آبجوی دارن مثل آبجوی طلایی که کدرم هست. بریم توش ببینیم چی میده. Thank you very much. Thank you. Your name? Ottavio. از ایتالیا اومدم. وقت نهاره. ما بریم ببینیم تو این بشکه ها چه خبره، چه خبر قراره بشه. با آبجو ساز اینجا میخوام ملاقات کنم. چون داگلاس هستش از اسکاتلند شمال بریتانیا اومده اینجا. خیلی جالبه چرا اینجا؟ I've been living in Germany for a couple of years. My grandmother is German and my girlfriend comes from Germany. Okay, that's why. Because of the girl. به خاطر دختر هست. Grandmother and girlfriend. Grandmother and girlfriend, yeah. ایشون خودش از آبجو سازای بریتانیا هستش، اومده اینجا دوره میبینه، کارم میکنه. دوست دخترش هم مال آلمان هستش. خیلی جالبه. So this, این چیزایی که اینجا هست جزئیات یک آبجوه. این this is so is particularly special about the Gose beer is it's not brewed to the German purity laws. It's brewed with salt and coriander in it. ایشون میگه که در آبجوی مخصوص این شهر نمک و گرد گشنیز، دانه گشنیز میریزن برای مزه. و این خیلی عجیبه و مشخصه این شهر. مثل این قبلنا این گیاه پیدا نمیشه که نوع خوشه قنچه تایی بوتهیه بهش میگن هاپ. هاپس ما میگیم رازک که یک گیاه دارویی هستش، تو ایران در میاد و معطره و قدیما استفاده میکنن، الان خیلی کم استفاده میکنن. ولی اینجا برای آبجو بهش مزه تلخ و معطر میده. ولی معادل این شهرش نمک و گشنیزی که من اصلا نمیدونستم. و اوکی، و آبجو اینجا مخلوطی از گندم و جو، آبجو این شهر و نمک و گشنیز. اصلا باور نمیشه هم چیزی توش هست. That's quite interesting. و این مخزن هم هنوز خالی هن. این مخزن ها، اینا بشکه های آبجو هستش. It boils in here. What happens in this? So in this one, we do multiple things. We extract sugar from the malt, which we're later going to ferment into the beer. What we create is a really sweet, sugary liquid with all the flavors that we're looking to pull out of it. We pump it downstairs and we add yeast. And the yeast turns those sugars into alcohol and CO2, which gives the beer the fizziness and makes it beer. Okay. So up here, we just create the wort that we're later going to ferment into. Okay, let's see downstairs. Right now, we're filling in bottles here with the beer. It's all a complete hand manual process. Bottles put in here, filled up, and then we put them in cases. Okay. These are fermenting vessels. So the sugar liquid that we made upstairs is fermented here in the beer. داگلاس خیلی ممنون. Thank you so much. اینم ببینید اینجا قلقل داره میکنه. گازای جوشیده شدن و تبدیل به الکل شدن
آبجو هست که این توی ما یا در اینجا قربان میکنیم. این هم مخزنیه که میبرنش تو میخونه ها و این هم یک بطری از اونه که داره و خونک. How many months stays here to mature? 2 months. 2 months, wow, in here. و این هم بطری و تشتک. تشتک هاشون هم سوزیم. خب یه تشتک بزنی. Shall we do one? Or, yeah? No, I need an empty bottle. Yeah. Oh, it's not empty, oh, sorry. These are full, I'm actually in the middle of filling them. Okay. One to two. بعد بذار این خوش تکنیک داره، بعد بذارم بینوزه. این هم انجام شد، بذارش اینجا و اینجا در بینید تو بارو بیرون نکم. اوکی، that's great. ما این بالا این چه خبره؟ اینا چطور میسیزم؟ این هم فراورده این شهر هستش که میبینین. اینو تو همین آبجو سازی پایین درست کردن. 4 نوع مختلف هستش. این نوع معمولی نیمه تق کمی ترشه، حتی مزه ترشی گندم رو داره. این خیلی معطره و بوی شیرینی هم داره. این یکی تلخه مابین این دوتا رنگه و این هم شیرین تر از همه اینا هستش. در نظر داشته باشین که قدیما که آبها کثیف بودن، مسموم بودن خیلی وقتا و باعث بیماری بودن، الکل در آب خودش الکل میده کشنده انواع مختلف میکروب ها و بدی ها هستش. یکی از پاکترین مواد دنیاست. توی پزشکی استفاده شده، توی جراحی استفاده میشه، همه چی میتونه از بین ببره. و اینکه الکلی در آبی باشه کاملا اون آب رو گوارا میکرده. واسه همین زمانی که آبها کثیف بوده، آبجو در این کشورها که الکل حرام نبوده درش، به عنوان یک نوشیدنی و هم غذا بوده، چون اینا خودش انرژی داره و سیر کننده است، از هم غذا است هم تشنگی رو رفع میکنه. مثلا این آبجو خیلی کلیدیه توی کشورهای اروپایی و اینقدر انواع مختلف داره. و این آبجوهای این شهر بود. و این هم همون سوسیسایی که آقای کلوس، هنینگ کلوس درست کرده بود. سوسیسی که دیدیم ما گوشتیم دود بخوره و اینا رو حتی میتونم ببرن روی نون بمانم، فهم من گیاخرم نمیتونم اینا رو بخورم. و اینم اون سوسیس سفتیه که به عنوان مزه میخورم. ما تو اونجا دیدیم این خیلی جالبه. این پنیری که اینجا میبینین زرد رنگه، این از شیر مونده که به تدریج آبش خوش شده، آبش رفته درست میشه و خیلی شبیه به سفیده تخم مرغ در سرشار بودن از پروتئین و حالت ژله‌ای داره تا این حد. این پنیر اینجاست. این جون هم اینجا خیلی جالبه. یه ابداع این آبجو سازی هستش که جو رو بو میدن، یعنی برشته میکنن با نمک. من چند تا از اینا رو خوردم، سیر سیر شدم، یعنی انگار نون خوردم. مقدار کمیش شما رو میتونه خیلی سیر کنه این نوع جو. الان هم فصل مارچوبه هست در این کشور، اواخر بهاره که داریم فیلم میگیریم و مارچوبه اینجا سفیده و با این سس زرد تخم مرغ و آرد میخورنش. مارچوبه سفید آلمانی، ولی این چیپسشون حرف نداره. این واقعا همون چیپسه که ما هم تو پاکت ها میخوریم. این درست مخلوط اون فرایز یا سیب زمینی سرخ کرده و چیپس هستش که اینجا سیب زمینی کوچیک حلقه‌ای میبرن و درست میکنن. میگن که یک هندی چیپس رو اختراع کرد، چون هندی‌ها خیلی غذای خیابونیشون سرخ کرده و نازک و نشاسته‌ایه و اینم درست مابین چیپسی که ما تو پاکت می‌خوریم و سیب زمینی سرخ کرده. و این بود
نمونه از خورد و خوراک این کشور برای تنوع. برنامه موسیقی گروه بنفش رو نگاه میکنید. این غذا شد چرا؟ موسیقیش کجاست؟ موسیقیش اینجاست.